август. من عبدالله اشرف هستم. حالا توجه کنید به سرخط موضوعهای برنامه امروز. به قول والدان برای خرید لباس و جهاز مکتبی یک خواننده در تاجیکستان حداقل 450 سومانی ضرور بوده است. عربستان سعودی میگوید نیروهایش آماده خنثی کردن همه گونه حمله های احتمالی تروریستی هستند. امسال 1,600,000 مسلمانان به زیارت کعبه رفتند. من 2 دفعه برای زیارت درخواست دادم اما به خواست خدا نشد. الحمدلله این سال خدا خواست. حامیان حقوق میگویند تا زمانی که مناسبت مقامات بالایی روس به مهاجران تغییر نیابد، اخراج دست جمعی آنها از روسیه ادامه میکند. دادرس گفت بگذار به من از بالا دستور دیگر بدهند، بعد آن وقت میبینید که چی گونه من قانون را میدانم. برنامه را از یک خبر ناخوش آغاز میکنیم. مسافربری گروهی مهاجران کاری تاجیک که از روسیه به تاجیکستان روانه بود در ولایت رزن دچار صدمه شده، در نتیجه 6 نفر هلاک و 6 تن دیگر زخمی شدند. در میان هلاک شدگان یک نورس هم بوده است. اداره بازرسی دولتی اتومبیلی رزن خبر داد که حادثه صبح روز 6 آگوست در ناحیه ساسوی این ولایت رخ داده است. مسافربری مهاجران به ماشین تویوتا لند کروزر برخورده است. مقامات روسیه گفتند مسافربر به طرف تاجیکستان حرکت داشت. با اطلاع مقدماتی همه 12 مسافر آن از تاجیکستان بودند. بینندگان ارجمند تفصیلات این خبر را در سامانه رادیوی آزادی www.azadi.org می توانید بخوانید. مقامات ساحه معارف در تاجیکستان والدان را برای خرید لباس‌های مکتبی محض از شرکت‌های داخلی تشویق دارند. دولت تاجیکستان از این راه تلاش دارد صنعت نساجی را که در حال رکود قرار داشت دوباره احیا کند. اما والدان میگویند که صفت لباس‌های به اصطلاح مید این تاجیکستان هنوز طلبات آنها را قانع نمی‌کند و اگر حق انتخاب می‌داشتند از بازار برای فرزندانشان لباس می‌خریدند. ادامه موضوع در گزارش شادمانی یتیم. با نزدیک شدن سال نو خوانش بازار لباس‌های مکتبی هم تا رفت گرم می‌شود. چند سال اخیر با دستور مقامات والدان باید سر و لباس یگانه مکتبی را از کارخانه‌های وطنی خرند. همه ساله نرخ و صفت این لباس‌های استحصال وطنی بحث‌ها را به میان می‌آورد. والدان سر و لباس مکتبی را عمدتاً از یارمارکه‌ها یا کارخانه‌های استحصالی می‌خرند. سال تا سال خوب شده رفته ایستاده است. نسبت به بازار خیلی نرخش دسترس است. نرخ یک شیم و کاستوم در یارمارکه‌ها از 150 تا 300 سومانی است. ساکنان میگویند برای یک کودک به حساب میانه 450 سومانی لازم است لباس و لوازمات مکتبی خرند. مسئولان کارخانه‌های دوزندگی میگویند شعبه‌های معارف شهر و ناحیه‌ها با آنها شرطنامه دارند. مدیران معارف با ما شرطنامه‌ها می‌بندند. ما آن مدل‌هایی که از طرف دیرکتوران مکتب‌ها، از طرف کمیته پدر و مادران آنها با آمده در این کارگاه ما می‌بینند که کدام مدل، کدام نمودی سر و لباس با آنها موافق است. سال گذشته در برخی ناحیه‌ها با سبب قرضدار شدن والدان از کارخانه‌های لباسدوزی بحث‌ها سر زده بود. والدان گفته بودند با سبب گرانی نرخ نمی‌توانند یک بار همه پول را پرداخت کنند. برخی والدان میگویند هرچند در یارمارکه‌ها نرخ لباس از بازار نسبتاً ارزان است ولی صفتش به طلبات جوابگو نیست. نرخ خوب است. 4 سال شد که از همین جا میگیریم. دختش هم بد نیست. البته در بازار هرچند نرخ گران هم باشد با صفت بهتر یافتن ممکن است. از سال 2007 در مکتب‌های تاجیکستان لباس یگانه مکتبی جاری است. در اول والدان حق انتخاب لباس برای فرزندانشان را داشتند و آن را اساساً از بازارها می‌گرفتند. اما سالهای اخیر از والدان خواسته شده است که لباس‌ها را از شرکت‌های وطنی بگیرند. امروزها برای خرید سر و لباس مکتبی در اساس دستور سپارش‌های حکومت جمهوری تاجیکستان آزاد میباشد. آزاد ولی فقط از همون مال استحصال کنندگان وطنی باید خریداری کنند، نه از آنی که از بازارها. در تاجیکستان شماره خوانندگان مکتب‌های میانه به 1,900,000 میرسد ولی در 5 ماه امسال در 53 کارخانه تنها کمی بیشتر از 400,000 دانه لباس مکتبی استحصال شده است.
به خاطر هوسمندی با یک قرار حکومت مهمه همین سال کارخانه‌های استحصال لباس مکتبی از انداز فروش محصولات آزاد شدند. مقامات میگویند سالهای نزدیک طلبات اهالی را با سر و لباس مکتبی پوره تامین میکنند. والدان هم امیدوارند صفت لباس ها خوب شده و نرخش برابر جیبشان می شود. شادمان یتیم، علیشیر ظریفی، آزادی، دوشنبه. بینندگان عزیز، طور از گزارش آگاه شدید برای به مکتب گسل کردن یک خواننده حداقل 450 سامانی بیشتر از 3000 روبل روسیه ضرور است. روز یکشنبه عربستان سعودی در یک مشق نظامی توانایی نیروهای انتظامیش را در پیشگیری عملیات‌های احتمالی تروریستی به نمایش گذاشت. پیش بینی می شود که امسال 1,600,000 نفر حاجیان از شهرهای مکه و مدینه زیارت کنند. اما تامین امنیت تنها مشکلی نیست که سعودی با آن روبروست. حج امسال در شرایط فوق‌العاده گرم هوا دایر می گردد و مسئولیت مقامات کشور را در نگاهداشت سلامتی زائران دوچند می کند. طاهری سفر ادامه می دهد. در میان این صدها هزار نفر از زائران صدها شهروند تاجیکستانی هستند. برای حرکت در راههایی که 14 عصر پیش پیامبر اسلام محمد از آنها گذشته است، 1,600,000 نفر به عربستان سعودی آمدند. بعضی‌ها بعد از انتظاری زیاد به اینجا رسیدند. من 2 دفعه برای زیارت درخواست دادم، اما به خواست خدا نشد. الحمدلله این سال خدا خواست. من احساسات خود را بیان کرده نمیتوانم و خدا را هزاران بار شکر میگویم. از این بیشتر چیزی گفته نمیتوانم. مراسم حج روز 9 اوگوست شروع می شود. اکثر زائران در مکه هستند، بقیه در مدینه جایگیر شدند. مقامات عربستان سعودی برای تأمین امنیتی زائران تدابیر امنیتی را در مکه و مدینه تقویت دادند. محمد اونوبه از نیگریا از شرایط فراهم شده راضی است. اینجا بسیار خوب و جالب است. هر کجایی که نروید آدمان گوناگون از اندونزیا، پاکستان و دیگر کشورها را می‌بینید. ما خوشحال هستیم. قرار است امسال از تاجیکستان بیشتر از 6,500 نفر به زیارت مکه و مدینه بروند. انتقال آنها به عربستان سعودی ماه ایول آغاز شد. امسال در تاجیکستان پرداخت خراج برای هر داوطلب حج را حتمی کردند. هر نفری که حج می رود باید $50 خراج سپارد. حامیان حقوق میگویند دادگاه‌ها در روسیه پرونده‌های مربوط به اخراج مهاجران را تنها به نامش بررسی می‌کنند و در اصل دادرس‌ها بدون بررسی حکم اخراج را صادر می‌نمایند. تنها در سال گذشته به همین شیوه حدود 130,000 نفر مهاجران را بدون بحث و بررسی به مرافعه‌های آزاد از قلمرو روسیه اخراج کردند. گزارش تلویزیونی نستعه شهوری را درباره حکم اخراج مهاجران پس از مرافعه‌های 2 دقیقه‌ای را کیومرسی عطا تقدیم می‌کند. عادلجان زاکیروف یک ماه باز در این مقامات روسیه را میکوبد تا اینکه قرار منع ورودی برادرش به این کشور را بیکار کند. برادر او را گویا برای ویران کردن مهلت بودباش از روسیه اخراج کردند. چند پیش با تکیه به کودکس حقوق ویرانکنی ماموری مقامات امک عادلجان را از قلمرو کشور بیرون کردنی شدند، اما او توانست قرار دادگاه را در زینه بالایی بیکار کند. زاکیروف میگوید در اکثر موارد دادگاه‌های روسیه به بررسی پرونده و مرافع حکم اخراج مهاجران را صادر می‌کنند. او را به دادگاه بردند ولی وی در مرافعه شرکت نکرده است. تصور میکنید آدم را به دادگاه میبرند، او در مرافعه اشتراک نمیکند. بعد چند الکه حکم دادگاه صادر می شود و او تنها میگویند امضا گذار، پس از آن اخراج میکنند. اخراج عمومی مهاجران کاری به یک تجربه عادی دادگاه‌های روسیه تبدیل یافته است. به اطلاع کمیته مساعدت شهروندی تنها در سال گذشته از کشور حدود 130,000 نفر را اخراج کردند. بیشتر اخراج شدگان مهاجران کاری از آسیای میانه هستند. بررسی پرونده مهاجران در دادگاه‌ها تنها به نام صورت می‌گیرد و در اکثر موارد به حضور آنها مرافعه دایر می شود و آنها امکان حمایت کردن از خود را ندارند. چی رسد به پیشنهاد خدمت ترجمان و یا دعوت نماینده سفارت که این را قانون طلب می کند. دادرس هر یک پرونده را علاهیده بررسی نمی کند، بلکه یک باره بسته پرونده ها را بررسی می کند، یعنی پرونده 5 نفر یا 10 نفر را. من خود شاهد بودم که به مرافعه دادگاهی بیش از 20 نفر آوردند.
در چنین مرافعه‌ها برای بررسی پرونده نفری که به حقوق بیانکنی مأموری عیبدار می شود 1 یا 2 دقیقه جدا می شود. به گفته سویتلانا گانوشکینا رهبری کمیته مساعدت شهروندی، بررسی رویکی پرونده ها با حکم‌های از قبل معلوم مشکل عمومی نظام دادگاهی است. اعضای نظام دادگاهی آشکار میگویند که آنها از جهت روانی، کسبی و هم کارپراتیوی پایبند سیستم هستند. باید گفت که تجربه سودی در ما نه تنها نسبت به زادگان آسیای مرکزی و قضیه‌های مربوط به مهاجران، بلکه در دیگر حالت‌ها هم با حرف قانون همخوانی ندارد. حکم‌ها پیش از همه از سپارش‌های برمی آیند که از بالا داده می شوند. دادرس‌ها آشکارا این را اعتراف می‌کنند. در تجربه ما حالتی بود که دادرس گفت بگذار به من از بالا دستور دیگر بدهند، بعد آن وقت می‌بینید که چگونه من قانون را می‌دانم. آمار بیانگر آن است که از زمان سخت‌تر کردن قانون‌های مهاجرت در سال 2013 سپارش‌های قطعی برای اخراج مهاجران دیگر داده نشده است. اما در آینده نزدیک باز این گونه دستورها از بالا داده می شود یا نه کارشناسان پیش بینی کردن نمی توانند. در کناره شهر پنجکند حفریات قصر دیوشتیچ و یا حاکم سوخت را شروع کردند. با گفته تاریخ نگاران، دیوشتیچ از آخران حاکمان سوخت در سال 722 میلادی بر ضد فتوحات نیروهای عرب که دین اسلام را به آسیای میانه آوردند برخاست. در نهایت مغلوب شد و سری از تن جدای او را به خلیفه عرب به بغداد فرستادند. همکنون باستانشناسان خرابه های باقی مانده قصر او را از زیر تپه در پنجکند می جویند. همکارم امردین علیموف به این مکان سفر کرد و حالا گزارش او را می بینیم. زیر این تپه در کنار شهر پنجکند قصر دیوشتیچ به قول باستانشناسان قصر حاکم وادی زرافشان جایگیر است. حفریات را در اینجا چندی پیش آغاز کردند و میگویند قصر از 4 طبقه عبارت بوده است. من همواری که میبینید لبی چشمه آبی چشمه طبیعی برآمده میشد، برای همین شاه همینجا انتخاب کرد که اینجا آبی دائمی هست. تاریخ نگاران از دیوشتیچ با عنوان یک حاکم عادل و آزادیخواه و ملت دوست یاد میکنند. او سال 722 میلادی بر ضد نیروهای عرب برخاسته است، ولی در نهایت سرش را از تن جدا کرده به خلیفه عرب به بغداد فرستادند. با گذشت 1300 سال باستانشناسان میخواهند جزئیات زندگی دیوشتیچ را آشکار کنند. این قصر شاه می باشد که شاه در اینجا سفیران، نمایندگان هر طبقه را در این قصرش قبول میکرد. عبدالرحمن پولادوف عنوانجوی علمی از شهر بیت المقدس باستانشناسی در این شهر را موضوع رساله خود انتخاب کرده است. او زندگی مردمان پنجکند قدیم و انفراساختار شهر را می‌آموزد. همین گذر نشانه های بهترین یادگاری های مثلا دیوارنگاره ها رو به ما داد. چنانه که مثلا دیوارنگاره جنگ رستم با اژدها هست که اصلش در سنت پترزبورگ فدراسیون روسیه هست و مثلا ما نسخه‌اش رو دیدیم در اینجا. بعداً ابوالقاسم فردوسی در شاهنامه خود رستم رو خیلی مثلا توصیف می‌دهد و درباره او نقل می‌کند و یکی از شخصیت‌های یعنی از پرسوناژهای مرکزی شاهنامه به حساب می‌رود در همونجا معین شده است، مثلا چند عصر پیش از فردوسی. حفریات باستانشناسان تاجیک در اینجا اول کار بوده است. قرار است دانشمندان خارجی نیز برای تحقیق یکی از آثارهای باستانی مهم آسیای مرکزی به اینجا بیایند. بینندگان عزیز، ما از هر یک شما انتظار همکاری هستیم. رادیو آزادی آزمون راه اندازی و برای نوارهای بهترین 3 جایزه مقرر کرده است. طلبات اساسی این است که نوار باید 1 دقیقه باشد و شما در آن درباره دهه خود معلومات بدهید. در برابر فرستادن نوار، نوشتن نامناسب و رقم تلفنتان را نیز فراموش نکنید. آزمون تا 1 سپتامبر امسال ادامه می‌کند. این گزارش آخری برنامه امروز بود. صبح پگاه برنامه نوید بامدادی تقدیم می شود. تا آن دم خدا نگهداری هر یکی شما باشد.